به نام خالق هستی، Language Body، زبان بدن، فصل دوم، پارت 1. قدرت در دستان شماست. چگونه از کف دستها و دست دادن برای کنترل کردن استفاده کنیم؟ این اولین روز کاری آدام در شرکت روابط عمومی جدید بود و او می‌خواست تا تأثیر خوبی بر همه بگذارد. همانطور که به همکاران معرفی می‌شد، مشتاقانه با آنها دست می‌داد و به همه آنها لبخند می‌زد. آدام 1.90 متر قد داشت، خوش‌تیپ، خوش لباس بود و مانند یک مرد موفق به نظر می‌رسید. او همیشه محکم دست میداد، درست همانطور که در کودکی پدرش به او یاد داده بود. در واقع آنقدر محکم که انگشتان 2 خانمی که انگشتر داشتند درد گرفت و چند نفر دیگر هم احساس آسیب دیدگی کردند. مردان دیگر با دست دادن آدام رقابت کردند. این کاری است که مردان انجام می‌دهند. با این حال زنان در سکوت رنج می بردند و خیلی زود زمزمه ها شروع شد. از آن تازه وارد آدام دور بمان، او خیلی قلچماق است. مردان هرگز چنین تفکری نداشتند، اما خانم ها از او دوری می کردند و نیمی از رئیسان شرکت خانم بودند. در اینجا تفکری مفید وجود دارد. خواه دستتان سنگین باشد یا سبک، یا برای زندگی بخور و نمیر به تردستی بپرداز. ممکن است گاهی مجبور شوید تا دست خود را نشان دهید که مو ندارد. دست خود را به خون آلوده نکنید یا سعی نکنید که دستان خطاکار خود را پنهان کنید، چون اگر دستی که به شما غذا می‌دهد را گاز بگیرید، کنترل اوضاع از دست شما خارج می‌شود. دست‌ها مهمترین ابزار در تکامل انسان بودند و ارتباط بین مغز و دست از ارتباط آن با هر قسمت دیگری از بدن بیشتر است. افراد معدودی به نحوه رفتار یا لرزش دستهایشان هنگام ملاقات با دیگران توجه می کنند. با این حال 5 تا 7 جمله پاراگراف قبل تعیین می کند که فرد سلطه‌جو مطیع یا قدرت طلب است. در طول تاریخ کف دست باز با حقیقت، صداقت و وفاداری و تابعیت همراه بوده است. بسیاری از سوگندها هنوز هم با قرار دادن کف دست بر روی قلب انجام می شود و هنگامی که کسی در دادگاه شهادت می دهد، کف دست خود را در هوا نگه می دارد. کتاب مقدس را در دست چپ میگیرند و کف دست راست را به سمت اعضای دادگاه بالا نگه می‌دارند. یکی از با ارزش‌ترین نشانه ها برای کشف اینکه آیا کسی رو راست و صادق است یا نه، این است که به حرکات کف دست او نگاه کنید. درست مانند سگی که برای نشان دادن تبعیت و فرمانداری گلویش را جلو می آورد. انسان‌ها هم به روشی مشابه از کف دست خود استفاده می‌کنند تا نشان دهند که غیر مسلح هستند و در نتیجه تهدیدی به حساب نمی‌آید. سگ‌های مطیع گلوی خود را نشان می‌دهند، انسان‌ها کف دست خود را نشان می‌دهند. چگونه بی‌دفاع بودن خود را نمایان کنیم؟ وقتی افراد می‌خواهند صریح یا صادق باشند، معمولاً یک یا هر دو کف دست خود را به سمت طرف مقابل می‌گیرند و چنین چیزی می‌گویند: من این کار را نکردم، متاسفم اگر شما را ناراحت کردم، یا من حقیقت را میگویم. وقتی کسی میخواهد حالت بی‌دفاعی یا صادق بودن را نشان دهد، به احتمال زیاد تمام یا بخشی از کف دست خود را به سمت طرف مقابل میگیرد. مانند بسیاری از علامتهای زبان بدن، این هم حرکتی کاملا ناخودآگاه است. حرکتی که احساس شهودی یا باطنی به شما میگوید که طرف مقابل حقیقت را میگوید.
وقتی کودکان دروغ میگویند یا چیزی را پنهان میکنند، اغلب کف دست خود را در پشتشان پنهان میکنند. به همین ترتیب مردی که میخواهد محل گردش شبانه با دوستانش را پنهان کند، احتمالاً کف دستهایش را در جیبهایش پنهان می کند، یا وقتی سعی می کند تا به همسرش توضیح دهد که کجا بوده است، دست به سینه می ایستد. با این حال کف دستهای پنهان ممکن است به همسر احساسی شهودی بدهد که حقیقت را نمی گوید. زنی که سعی دارد چیزی را پنهان کند، سعی می کند تا از موضوع تفره برود یا در مورد موضوعات نامربوط دیگری صحبت کند، در حالی که فعالیت‌های مختلف دیگری را همزمان انجام می دهد. وقتی مردان دروغ می گویند، زبان بدن آنها آشکار است. زنان ترجیح می دهند تا هنگام دروغ گفتن مشغول به نظر برسند. به فروشندگان آموزش داده می شود تا وقتی که مشتری دلایل یا ایراداتی به منظور نخریدن یک محصول بیان می کند، به کف دست او نگاه کنند. زیرا وقتی شخصی دلایل معتبری ارائه می دهد، معمولاً کف دست خود را نشان می دهد. وقتی افراد در توضیح دلایلشان صادق هستند، از دستان خود استفاده می کنند و کف دست خود را نشان می دهند، در حالی که فردی که حقیقت را نمیگوید احتمالاً همان پاسخهای کلامی را میدهد، اما دستهای خود را پنهان می کند. نگه داشتن دستها در جیب شگرد مورد علاقه مردانی است که نمیخواهند در یک مکالمه شرکت کنند. دستها در اصل مانند تارهای صوتی زبان بدن بودند، زیرا بیش از هر قسمت دیگری از بدن صحبت می کردند و کنار گذاشتن آنها مانند بسته نگه داشتن دهان یک شخص بود. استفاده عمدی از کف دستها برای فریب دادن. بعضی از افراد میپرسند اگر دروغ بگویم و کف دستم را در معرض دید قرار دهم، احتمال اینکه حرفم را باور کنند بیشتر است؟ جواب هم مثبت و هم منفی است. اگر در حالی که کف دستان خود را نشان می دهید دروغی آشکار بگویید، ممکن است هنوز هم از نظر شنوندگان دروغگو به نظر برسید، زیرا بسیاری از حرکات دیگر که نشانه صداقت هستند وجود ندارد و حرکات منفی استفاده شده در هنگام دروغگویی ظاهر می شوند که با باز بودن کف دستها در تضاد است. بازیگرها و دروغگویان حرفه‌ای افرادی هستند که هنر ویژه علامت‌های غیر کلامی را آنقدر توسعه داده‌اند تا مکمل دروغ‌های کلامی آنها باشد. این بازیگر حرفه‌ای هرچه بیشتر از زبان بدن صداقت در هنگام دروغ گفتن استفاده کند، در کار خود موفق‌تر است. زن در حالی که کف دستهایش مشخص است پرسید: وقتی پیر و چروکیده شوم هنوز هم مرا دوست داری؟ مرد پاسخ داد: نه تنها تو را دوست خواهم داشت، بلکه برایت نامه خواهم نوشت. قانون علت و معلول. با این حال ممکن است که با تمرین حرکات کف دست باز هنگام ارتباط با دیگران صادقتر و قابل اعتمادتر به نظر برسیم. جالب اینجاست همانطور که حرکات کف دست باز تبدیل به عادت می شود، تمایل به دروغ گفتن کاهش می یابد. بیشتر افراد وقتی که کف دستشان باز است به سختی دروغ میگویند و دلیل این مسئله قانون علت و معلول است. اگر شخصی رو راست باشد آنها کف دست خود را باز می کنند، اما همین باز نگه داشتن کف دست مانع از گفتن دروغی متقاعد کننده می شود. دلیلش این است که حرکات و احساسات به طور مستقیم با یکدیگر مرتبط هستند.
به عنوان مثال اگر احساس کنید که فرد حالت تدافعی دارد به احتمال زیاد دست به سینه می شوید، اما اگر دست به سینه شوید به تدریج احساسات حالت تدافعی را تجربه خواهید کرد و اگر با کف دست باز صحبت کنید فشار بیشتری بر شخص مقابل وارد می شود تا صادق باشد. به عبارت دیگر کف دست باز می تواند مانع از این شود که برخی اطلاعات نادرستی به شما بدهند و آنها را تشویق می کند تا با شما صادق تر باشند. قدرت کف دست یکی از قدرتمندترین علامت‌های زبان بدن که توجه کمی به آن می شود حالت کف دست انسان است. آنها هم زمانی که به شخصی آدرس می دهند به فردی دستور می دهد یا با کسی دست می دهید وقتی به شیوهی خاص از قدرت کف دست استفاده کنید اقتداری خاموش برای فرد به ارمغان می آورد. 3 حالت اصلی کف دست وجود دارد: حالتی که کف دست رو به بالا باشد، حالتی که کف دست رو به پایین باشد و حالتی که دست بسته است و فقط انگشت اشاره باز است. تفاوت این 3 حالت در این مثال نشان داده شده است. فرض کنید که از کسی درخواست می کنید تا چیزی را برداشته و به جای دیگری ببرد. فرض می کنیم که در هر مثال از لحن صدا، کلمات و حالات چهره مشابه استفاده کنید و فقط موقعیت دست خود را تغییر دهید. حالتی که کف دست رو به بالا باشد حالتی تابع و غیر تهدیدآمیز است و تداعی کننده حالت گداهای کنار خیابان است و از منظر تکاملی فردی را نشان می دهد که هیچ سلاحی ندارد. فردی که از او درخواست می شود تا چیزی را به جای دیگری منتقل کند احساس نمی کند که تحت فشار قرار گرفته است و بعید است که از درخواست شما احساس خطر کند. اگر می خواهید کسی با شما صحبت کند می توانید از حالت کف دست رو به بالا به عنوان حالت تسلیم استفاده کنید تا او بفهمد که انتظار دارید با شما صحبت کند و آماده شنیدن حرفهایش هستید. حالت کف دست رو به بالا با گذشت قرنها اصلاح شده و به حرکاتی مانند بالا بردن یک کف دست در هوا، دست بر روی قلب و حرکات متفاوت دیگر تبدیل شده است. هنگامی که کف دست به سمت پایین چرخانده می شود فوراً اقتدار را نشان می دهید. شخص مقابل احساس خواهد کرد که شما به او دستور داده اید تا آن وسیله را جابجا کند و بسته به رابطه شما با او یا موقعیتی که در محیط کار با او دارید ممکن است در برابر شما موضع گیری کند. وقتی کف دست خود را از بالا به پایین میچرخانید کاملا برداشت دیگران از خود را تغییر می دهید. برای مثال اگر شخص مقابل فردی با موقعیت برابر باشد ممکن است در برابر درخواستی همراه با پایین بودن کف دست مقاومت کند و اگر کف دستتان رو به بالا باشد احتمال اینکه حرف شما را بپذیرد بیشتر است. اگر شخص مقابل زیر دست شما باشد پایین بودن کف دست را قابل قبول می داند زیرا شما اختیار استفاده از آن را دارید. سلام نظامی نازی‌ها با قرار دادن کف دست به طور مستقیم و رو به بالا بود و نماد قدرت و استبداد در دوران رایش سوم بود. اگر آدولف هیتلر با حالت کف دست به روی بالا از سلام نظامی استفاده کرده بود هیچ کس او را جدی نمی گرفت و همه به او می خندیدند. وقتی زوجین دست در دست هم راه می روند زوج مسلط که اغلب مرد است کمی جلوتر راه می رود و دستش را در موقعیت بالاتر
قرار می دهد و کف دستش رو به پایین است، در حالی که کف دست زن رو به بالاست. این موقعیت ساده کوچک بلا فاصله به مشاهده کننده نشان می دهد که در این خانواده چه کسی حرف اول را می زند. حالتی که دست بسته است و انگشت اشاره باز است برای نشان دادن این که شنوندگان باید مطیع گوینده باشند استفاده می شود. این حالت ناخودآگاه احساس منفی دیگران را برمی انگیزد، زیرا حالتی از ضربه زدن را نشان می دهد. یک حرکت قدیمی که بیشتر اجداد ما از آن در حمله فیزیکی استفاده می کردند. حالت دست بسته و انگشت اشاره باز یکی از آزاردهنده ترین حرکاتی است که یک شخص می تواند هنگام صحبت کردن از آن استفاده کند، به ویژه وقتی دست خود را هنگام حرف زدن با طرف مقابل بیش از حد تکان دهد. در برخی کشورها مانند مالزی و فیلیپین اشاره به اشخاص توهین است، زیرا این حالت فقط برای اشاره به حیوانات استفاده می شود. مردم مالزی برای اشاره به اشخاص یا نشان دادن جهت از انگشت شست خود استفاده می کنند. آزمایش مخاطبین ما با 8 سخنران آزمایشی انجام دادیم و از آنها خواستیم که در طول سخنرانی 10 دقیقه‌ای از این 3 حالت دست استفاده کنند. سپس نظر شرکت کنندگان نسبت به هر سخنران را ثبت کردیم. ما متوجه شدیم که سخنرانی که بیشتر از حالت دست رو به بالا استفاده کرد از سمت شرکت کنندگان 84% توصیفات مثبتی دریافت کرد و هنگامی که همان سخنرانی را برای مخاطبین دیگری با حالت کف دست رو به پایین اجرا کرد این میزان به 52% رسید. موقعیت کف دست بسته و انگشت اشاره باز فقط 28% واکنش مثبت داشت و برخی از شرکت کنندگان در طول سخنرانی سالن را ترک نمودند. اشاره با انگشت نه تنها واکنش‌های مثبت کمتری از سوی شنوندگان ثبت خواهد کرد، بلکه آنها کمتر می‌توانند گفته‌های سخنران را به یاد بیاورند. اگر شما به اشاره با انگشت عادت کرده اید، موقعیت‌های کف دست رو به بالا و پایین را تمرین کنید و این گونه متوجه خواهید شد که می توانید فضای آرامتری ایجاد کنید و تأثیر مثبت بیشتری بر دیگران خواهید داشت. در غیر این صورت، اگر انگشت اشاره و شست خود را به هم فشار دهید تا حالتی از تایید ایجاد کنید و با استفاده از این حالت صحبت کنید، از نظر مخاطبان مقتدر به نظر می رسید، اما نه پرخاشگر. ما این حالت را به گروهی از سخنرانان، سیاستمداران و رهبران تجارت آموختیم و واکنش‌های مخاطبین را بررسی کردیم. مخاطبی که به سخنرانی افرادی که انگشت‌هایشان را به هم چسبانده بودند گوش دادند. آنها را افرادی متفکر، هدفگرا و متمرکز توصیف کردند. فشار دادن نوک انگشت شست بر روی انگشت اشاره ایجاد احساس اضطراب در مخاطب جلوگیری می کند. سخنرانانی که از حالت انگشت اشاره استفاده می کنند به عنوان افرادی پرخاشگر، جنگ طلب و بی‌ادب توصیف شدند و بازخورد اطلاعاتی اندکی از سوی مخاطبین داشتند. وقتی که سخنران مستقیما به حضار اشاره می کند، آنها را مشغول به قضاوت شخصی در مورد خود می کند و این گونه کسی به مطالب او گوش نمی دهد. تجزیه و تحلیل سبک‌های دست دادن.
دست دادن یادگار رسوم گذشته ماست. هر وقت قبایل بدوی در شرایط دوستانه با هم ملاقات می کردند، بازوهایشان را با حالتی که کف دستشان دیده شود به سمت طرف مقابل نگه می داشتند تا نشان دهند که هیچ سلاحی در دست ندارند و چیزی پنهان نکردند. در دوران روم باستان تمرین حمل مخفیانه خنجر در آستین رایج بود. به همین منظور رومی ها برای محافظت از خود هنگام دست دادن مچ دست یکدیگر را می گرفتند. مچ دست یکدیگر را می گرفتند تا بررسی کنند که سلاحی مخفی نشده باشد. شیوه دست دادن رومیان. صورت مدرن این نوع دست دادن قفل کردن دست ها و تکان دادن کف دست هاست و در اصل در قرن 19 برای تضمین کردن معاملات تجاری بین مردانی با موقعیت برابر استفاده می شد. در طی 100 سال گذشته این حرکت گسترش یافته است و تا امروز هم همیشه در حیطه قلمروی مردان باقی مانده است. در بیشتر کشورهای غربی و اروپایی این حرکت هم هنگام سلام و احوالپرسی و هم هنگام خداحافظی در تمام زمینه‌های تجاری و میهمانی‌ها و رویدادهای اجتماعی توسط زنان و مردان استفاده می‌شود. دست دادن به عنوان روشی به وجود آمد که مردان بتوانند از طریق آن با یکدیگر معامله کنند. حتی در مکانهایی مانند ژاپن که تعظیم کردن سلام و احوالپرسی سنتی است و تایلند که با چسباندن دو دست به هم سلام و احوالپرسی می کنند، حالتی که شبیه دعا کردن به نظر می رسد، امروز دست دادن مدرن به طور گسترده‌ای دیده می شود. در بیشتر مکانها دستها به طور معمول بین 5 تا 7 بار فشرده می شوند، اما در برخی از کشورها مثل آلمان هنگام دست دادن 2 یا 3 بار فشار می دهند و کمی دست شخص را نگه می دارند که به اندازه 2 فشار اضافی است. فرانسوی ها در دست دادن جز شادترین هستند. آنها هم هنگام سلام و احوال پرسی و هم هنگام خداحافظی دست می دهند و هر زمان قابل توجهی را صرف دست دادن می کنند. چه کسی باید اول دست بدهد؟ اگرچه رسمی پذیرفته شده است که وقتی برای اولین بار فردی را می‌بینید با او دست بدهید، اما شرایطی وجود دارد که ممکن است اگر شما دستتان را جلو بیاورید مناسب نباشد. با توجه به اینکه دست دادن نشانه اعتماد و خوشامدگویی است، باید قبل از اینکه دست خود را جلو بیاورید چند سوال از خود بپرسید. آیا از من استقبال شده؟ آیا این شخص از دیدار با من خوشحال است یا من خود را به او تحمیل کردم؟ به فروشندگان آموخته می شود که اگر آنها اول با مشتری دست بدهند باعث می شود نتیجه منفی ایجاد کند و ممکن است مشتری تمایلی به استقبال نداشته باشد و احساس کند مجبور است که دست دهد. تحت این شرایط به فروشندگان توصیه می شود که بهتر است منتظر شخص مقابل بمانند که دست بدهد و اگر چنین مسئله‌ای صورت نگرفت برای سلام و احوال پرسی کمی سر خود را تکان دهند. در برخی کشورها دست دادن با یک خانم هنوز اقدامی شبه برانگیز است. برای مثال در بسیاری از کشورهای مسلمان چنین کاری بی‌ادبی در نظر گرفته می شود و در عوض تکان دادن سر قابل قبول است.
اما اکنون مشخص شده است کسانی که پیش دستی می کنند و محکم دست می دهند در بیشتر جاها افرادی روشن فکر ارزیابی می شوند و اولین تأثیرات مثبت را بر شخص می گذارند. چگونه احساس سلطه و کنترل بر شخص مقابل القا می شود؟ با توجه به اینکه در مورد تأثیر حالت کف دست رو به بالا و پایین مطرح شد، بیایید ارتباط آنها در دست دادن را بررسی کنیم. در دوران روم باستان دو رهبر با یکدیگر ملاقات می‌کردند و با حالتی که اکنون افراد با یکدیگر مشت می‌اندازند با یکدیگر سلام و احوال پرسی می‌کردند. اگر رهبری قدرتمندتر از دیگری بود، دست او روی دست طرف مقابل قرار می گرفت، حالتی که به عنوان حالت دست بالاتر شناخته شد. بیایید فرض کنیم که همین حالا برای اولین بار با شخصی ملاقات می کنی و با دست دادن با یکدیگر سلام و احوال پرسی می کنی. یکی از این سه نگرش‌های اساسی به طور ناخودآگاه منتقل می شود. 1. تسلط. او در تلاش است بر من مسلط شود. بهتر است محتاط باشم. 2. تسلیم. من می توانم بر این شخص مسلط شوم و آنچه که می خواهم را انجام خواهد داد. 3. برابری. من با این شخص احساس راحتی می کنم. این نگرش ها بدون اینکه از آن آگاه باشیم ارسال و دریافت می شوند، اما می توانند تأثیری فوری در نتیجه هر جلسه‌ای داشته باشند. در دهه 1970 ما تأثیر این روش‌های دست دادن را در کلاس مهارت‌های تجاری ثبت کردیم و آنها را به عنوان استراتژی‌های کسب و کار آموزش داده‌ایم که با کمی تمرین و به کارگیری می تواند به طور چشمگیری بر روی هر ملاقات رو در رو تأثیر بگذارد. پیام تسلط با چرخاندن دست شما آستین راه به طوری که کف دست شما هنگام دست دادن به سمت پایین باشد منتقل می شود. لازم نیست که کف دست شما مستقیم رو به پایین باشد. همین که دست شما بالا قرار داده باشد نشان می دهد که می خواهید کنترل را به دست بگیرید. مطالعه ما بر روی 350 مدیر اجرایی موفق که 89% از آنها مرد بودند نشان داد که نه تنها تقریباً همه مدیران در دست دادن پیش قدم می شوند، بلکه 88% از مردان و 31% از زنان هم از حالت دست دادن سلطه جویانه استفاده می کنند. مسائل مربوط به قدرت و کنترل به طور کلی آنچنان برای زنان اهمیتی ندارد و احتمالاً به همین دلیل است که از هر 3 زن فقط 1 نفر تلاش می کند که هنگام دست دادن دست خود را بالا قرار دهد. ما همچنین متوجه شدیم که برخی از زنان در برخی از رویدادهای اجتماعی برای نشان دادن تسلیم بودن خود با آقایان شل دست می دهند. این روش برای برجسته سازی زنانگی آنها و نشان دادن این است که امکان تسلط بر آنها وجود دارد. با این حال این رویکرد می تواند در زمینه تجاری برای یک زن فاجعه بار باشد، زیرا این گونه مردان به خصوصیات زنانه او توجه خواهند کرد و او را جدی نمی گیرند. زنانی که در جلسات تجاری زنانگی زیادی از خود نشان دهند توسط سایر زنان یا مردان جدی گرفته نمی شوند. علی‌رغم این واقعیت که اگر بگوییم همه با هم برابر هستند از نظر سیاسی درست است، این بدان معنا نیست که زنی که می‌خواهد وارد تجارت شود باید به شیوه مردانه رفتار کند. او فقط باید از نشانه‌های زنانگی از جمله شل دست دادن، دامن کوتاه و کفش‌های پاشنه بلند اجتناب کند تا از نظر اعتبار تجاری با مردان برابر باشد.
زنانی که در جلسات تجاری جدی علامت‌های زنانگی بالایی نشان می‌دهند، اعتبار خود را از دست می‌دهند. در سال 2001 ویلیام چاپلین در دانشگاه آلاباما مطالعه‌ای در مورد دست دادن انجام داد و دریافت که افراد برونگرا محکم دست می‌دهند، در حالی که شخصیت‌های روان رنجور و خجالتی محکم دست نمی‌دهند. چاپلین همچنین دریافت زنانی که از ایده های جدید استقبال می کنند محکم دست می دهند. مردان در هر صورت محکم دست می دهند، چه نسبت به ایده جدید موافق باشند و چه مخالف. پس از خانم ها عادت کنند تا محکمتر دست دهند. از لحاظ تجاری نتیجه بهتری خواهند گرفت. دست دادن مطیعانه. نقطه مقابل دست دادن مسلط شیوه‌ای است که کف دست شما بالا قرار بگیرد، آستین راه و به طور نمادین به شخص مقابل اجازه بدهید که دستش را روی دست شما قرار دهد، مانند سگی که گلویش را در اختیار سگ قدرتمندتر قرار می دهد. این کار در صورتی مؤثر است که بخواهید به شخص مقابل اختیار بدهید و اجازه دهید که احساس کند مسئول شرایط است و به عنوان مثال وقتی می‌خواهید عذرخواهی کنید، در حالی که وقتی کف دست به سمت بالا باشد می‌تواند نگرشی مطیعانه ایجاد کند، اما گاهی اوقات باید شرایط دیگری را هم در نظر گرفت. همانطور که دیدیم فردی مبتلا به آرتروز مجبور خواهد بود که به خاطر شرایطش آرام دست دهد و کف دستش را به حالتی مطیعانه جلو بیاورد. افرادی که از دستان خود در حرفه خویش استفاده می کنند، مانند جراحان، هنرمندان، نوازندگان هم ممکن است آرام دست بدهند تا از دستهای خود محافظت کنند. دستهای حرکتی که به دنبال دست دادن استفاده خواهند کرد، نشانه های بیشتری برای ارزیابی آنها به شما می دهد. یک فرد مطیع از حرکات مطیعانه بیشتری استفاده می کند و یک فرد سلطه‌جو از حرکات قاطعانه تری استفاده خواهد کرد. چگونه برای برابری ایجاد کنیم؟ وقتی دو فرد سلطه‌جو با هم دست می دهند، قدرتی نمادین صورت می گیرد، زیرا هر یک تلاش می کنند تا کف دست طرف مقابل را به حالت مطیع تغییر دهد. نتیجه این است که هر دو کف دست به حالت عمودی باقی می ماند و احساس برابری و احترام مقابل ایجاد می کند، زیرا هیچ کدام آماده تسلیم شدن به دیگری نیستند. چگونه تفاوت ایجاد کنیم؟ در دست دادن دو ماده اصلی برای ایجاد تفاهم وجود دارد. ابتدا اطمینان حاصل کنید که کف دست شما و کف دست طرف مقابل در موقعیت عمودی قرار بگیرد تا هیچ کس مسلط بر دیگری نباشد. در وهله دوم همان فشاری که دریافت می کنید را وارد کنید. این بدان معناست که اگر در مقیاس 1 تا 10 فشار دست شما 7 است و فشار دست طرف مقابل 5، باید 20% از فشار دست خود بکاهید. اگر فشار دست طرف مقابل 9 باشد و فشار دست شما 7، باید 20% به قدرت فشار خود بیفزایید. اگر با گروهی 10 نفره ملاقات کردید، احتمالاً لازم است تا چندین بار زاویه و میزان فشار دست خود را تغییر دهید تا با همه آنها احساس تفاهم ایجاد کنید و با هر شخص در سطح برابر بمانید. همچنین به یاد داشته باشید که قدرت متوسط دست یک مرد حدود 2 برابر قدرت متوسط دست زنان است. بنابراین همیشه این نکته را در نظر بگیرید: تکامل مردان به گونه است که به آنها اجازه می دهد که برای اعمالی مانند پاره کردن، گرفتن، خم کردن،
پرتاب کردن و چکش زدن فشاری معادل 45 کیلوگرم وارد کنند. به یاد داشته باشید که دست دادن به عنوان حرکتی به وجود می آید تا با شخصی سلام و احوال پرسی یا خداحافظی کنید و یا معامله‌ای کنید. بنابراین همیشه باید گرم، دوستانه و مثبت باشد. چگونه یک فرد سلطه‌جو را خلع سلاح کنیم؟ دست دادن اجباری در حالی که کف دست به سمت پایین است یادآور سلام نظامی نازی هاست و یکی از تهاجمی ترین دست دادن ها محسوب می شود، زیرا به فرد مقابل فرصتی برای ایجاد رابطه برابر نمی دهد. این نوع دست دادن مخصوص افرادی سلطه‌جو و غالب است که همیشه دست دادن را شروع می کنند. بازوی خشک آنها در حالتی که کف دستش رو به پایین است فرد مقابل را به حالت مطیع وادار می کند. حالتی که دست دادن که طرف مقابل مجبور می شود که در حالت تسلیم قرار بگیرد. اگر احساس کردید که شخصی از عمد می خواهد شما را وادار به حالت تسلیم کند، در اینجا راههایی برای مقابله وجود دارد. 1. روش 1 قدم به سمت راست. اگر فردی سلطه‌جو می‌خواست تا از جایگاه قدرت با شما دست بدهد و معمولاً مردان این کار را انجام می‌دهند، نه تنها چرخش دست او به سمت بالا و برقراری حالت برابری دشوار است، بلکه وقتی این کار را انجام می‌دهید نیت شما آشکار است. این روش این گونه است که وقتی به مرحله دست دادن رسیدید با پای چپ خود 1 قدم به جلو بردارید و این کار کمی تمرین لازم دارد، زیرا 90% افراد وقتی که میخواهند دست دهند با پای راست قدمی به سمت جلو برمیدارند. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.